در برق کافت سدیم کلرید مذاب کدام یک از اتفاقات زیر رخ میدهد؟ بیا تخته. اولا که فرایند برق کافت یا الکترولیز سدیم کلرید مذاب همون فرایند دانز. بگو خب تو فرایند دانز چه اتفاقی میفته؟ معادلات رو باید رو هوا بلد باشید. تو پرسش های کلاسی هم گفتیم دو تا NaCl به حالت مذاب یعنی L تبدیل میشه به دو تا Na مذاب یعنی L به اضافه یه Cl2 چی؟ گاز. یعنی شما فرایند دانز رو 3 ثانیه وقت داری اینو بنویسی. خواه گزینه ها به ازای دو تولید دو مول فلز در کاتود، 1 مول گاز دو اتمی در اطراف قطب منفی تولید می شود. یادتون باشه تو این فرایند Na توی کاتود به دست میاد و تو فرایند الکترولیز یا برقاف کاتود قطب منفیه، گاز کلور تو آنود به دست میاد و در فرایند الکترولیز یا برقاف آنود قطب مثبته. این گاز دو اتمی، این 1 مول گاز دو اتمی در اطراف قطب مثبت به دست میاد. خدافظ. برای کاهش دمای NaCl هلوش 800 درجه است دیگه، از کمک ذوب استفاده میکنید، CaCl2 که اون رو تا 500 خورده بیاره پایین. اما CaCl2 شما یعنی کلسیوم کلرید جامده، نه محلول آبی. این زهردار بود. دو، نمیتونه جوابتون باشه. 3، جهت حرکت الکترون ها در مدار بیرونی همانند جهت حرکت ایون مثبت در یه چیزی رو یادتون باشه، سلول شما از هر جنسی که هست، خواه گالوانیه خواه الکترولیتی، خواه گالوانی خواه الکترولیتی، جهت جریان در مدار بیرونی از سمت آنود به سمت کاتوده، از سمت آنود به سمت کاتوده. پس جهت حرکت الکترون در مدار بیرونی از سمت آنود به کاتود خواهد بود، همانند جهت حرکت یون مثبت در مدار درونیه. یون مثبت کیه؟ بگو یون مثبتت اینجا کیه؟ Na مثبت. Na مثبت Cl منفی. خب Na مثبت رو صداش بزن. Na مثبت رو کلاس، تو کلاس Na مثبت رو صداش بزن. کاتیون صداش بزن. کاتیون یعنی یونی که عاشقانه به سمت چی میره؟ کاتود. کاتیون یونیه که عاشقانه به سمت چی میره؟ کاتود. جهت حرکتت هم که به سمت کاتوده، این دوتا یکسانه. جواب گزینه 3 خواهد بود. حالا بذار گزینه 4ش هم ببینم. الکترودی که افزایش شعاع گونه ها در آن اتفاق میافتد، افزایش شعاع توش داره اتفاق میافته. شما اگر از Na مثبت به Na تبدیل بشی، شعاع اتمی بزرگتر از شعاع کاتیونیه، یعنی افزایش شعاع داره توی کاتود اتفاق میفته و کاتود باید به قطب منفی متصل شد. آقا تشریق میکنیم، قشنگ بود تستش، انصافا قشنگ بود، دمش گرم.